بعد از شناختن حلال باید با حلال ارتباط برقرار بکنیم و بعد از شناختن حرام باید از حرام دوری بکنیم. هرچی فاصله تو با حلال کمتر بشود، فاصله دوری تو با خدا کمتر شده و هرچی فاصله تو با خدا کم بشود، تو عزیز و محبوب الله میشوید. فاصله های دوری که با انجام کارهای حرام دشمنان خدا بین ما و شما، بین ما و شما و ما و شما و الله فاصله انداخته، این فاصله ها را با توبه کم بکنیم، با کارهای حلال کم بکنیم. فاصله خودتان را با خداوند، با ارتباطتون و فاصلتون با حلال اندازه بگیرید. تو چه اندازه حلال خدا را دوست دارید، با حلال نزدیک هستید، حلال را انجام میدهید، همان اندازه فاصله تو و نزدیکی تو و قرب تو و منزلت تو نزد خدا هست. و چقدر از حرام دورید، باز هم با همان اندازه به خدا نزدیک هستید. تنها راه نزدیک شدن به خدا نزدیک شدن به حلال خداست و تنها راه دور شدن از شیطان و دشمنان خدا دور شدن از حرام خداست. و راه دوم نزدیک شدن به خدا بعد از نزدیک شدن به حلال خدا دور شدن از حرام خداست. هرچی از حرام خدا و ممنوعات خدا دورتر بشوید، به الله و بهشت خدا و توفیقات خدا و حمایت خدا و محبت خدا نزدیکتر خواهی شد. خداوند وعده داده و گفته لو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماوات من السماء والارض. اگر اهل قریه، حالا شاید اون قریه روستای کرگان باشد، اسم نبرده که اهل مدینه باشه یا کرگان در اون گوشه میناب باشه، گفته لو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. اگر اهل قریه، روستایی، شهری دو تا صفت داشته باشند، به من ایمان بیاورن و تقوای منو پیشه بکنن، من درهای برکتهای آسمان و زمین را برای منو پیشه بکنن، من درهای برکتهای آسمان و زمین را بر اونها باز میکنم، درهای برکتهای زمین و آسمان را بر اونها باز میکنم. مگر این دو شرط ما تحقق ببخشیم، ایمان به خدا و تقوا یعنی به حلال نزدیک شدن و از حرام دور شدن. در حرام هیچ خیلی نیست. جوانانتان را دریابید، زنهای خوبی تو روستای کرگون هست که باور بکنید من هر جا رفتم مثال زدم و مثال زدنی هستن، حاضرن که ساعت 11 صبح بیان تا ساعت 5 بعد از ظهر بنشینن سخنرانی دینی را گوش بدن. چند بار که من آمدم، خواهرم آمده در غیاب من اینجا، میگه شیخ چیز حدود 800 تا خواهر در کرگان و روستاهای اطراف کرگان جمع شدن، از صبح آمدن تا ساعت 2 بعد از ظهر که اون روزی که اونجا برنامه بود در هیچ خانه از روستای کرگان غذا درست نشده، مردانشون برگشتن به خانه از نماز جمعه غذا درست نشده. زنهاشون کجان؟ زنهاشون از صبح آمدن انتظار کشیدن برای سخنرانی دینی، تو گرمانش هستن تو اون مدرسه دینی که خودشون درست کردن. زنهای کرگون اون مدرسه دینی رو درست کردن. باور بکنید من در جریانشم که بیشترین کمک ها رو خودشون کردن. چنین زنهای خوبی دارید با حجاب مطیع، مردانشون هم خوبن که به اونها خورده نمیگیرن. غذا درست نکردی رفتی تو سخنرانی دینی گوش بدید، اگه کسی دیگه بود طلاقشو صادر میکرد. مرد و زن همه با هم فکرن. حسن مسجد جامعه شما و مساجد شما که نماز صبحش جمعیت قابل چشمگیری دارد. من نمیدونم چند صفحه، ولی میدونم که کمتر از 4-5 صف نماز صبح اینجا هستن، به خاطر که همینجا جماعت فعال هست. واقعا یک برکتی هست که جماعت تبلیغ در شهر شما باشن، از خود شما باشن، از جوانای شما باشن و پاگاه‌های تبلیغ دین در مساجد شما باشه. این مدرسه دینی با برکت برای زنها و دخترها و همسرها و مادرای شما باشد که هم مادر، هم همسر، هم دختر، هم زن، هم خواهر، همه با سواد بشن، با خدا بشن، با تقوا بشن تا در تربیت فرزندانتان مشکل نداشته باشید. اگر شما بزرگان حمایت بکنید، اگر شما بزرگان دست به دست هم بدهید، علما و تجار و بزرگان و ریشسفیدان و پدران و مادران، دنیا آباد می شود. دنیا فقط با عبادت خدا، با بندگی خدا، با اجرای فرامین خدا، با تقوا و اخلاق خوب، با اتحاد و انسجام و یک پارچگی
نه با اختلاف و معصیت و ظلم و فساد دنیا با اون چیزها آباد نمی شود.